نقاشی حالتی داره که شروع کردی هی دلت میخواد قشنگتر، هی دلت میخواد مثلا جلوش خواستر باشه و من هم دیگه عقیده تو اشغالاق همه زیادتر و قشنگی هم میاره واقعا. حالا هر جا مثلا رنگ سیاه تنها باشه یا سفیدی تنها باشه چندم چی نیست مثل اکثر مثلا حالا یا خود طبیعت نگاه بکنی بیارش سبزه بیارش تو کوه حالت رنگ کوه سنگ به تشکیلاتی که اونجایی که دره سیاه‌تره اونجایی که بلندی برق میزنه یا زمین صاف باشه خاکی رنگ یا سه چیزا ابرش آسمونش همه یک طبیعت هست خودش زیباییش. شروع کنم؟ بنده علیاصغر زارعی متولد سال 1336 متولد نوبندگان شهرستان فسا. 30 سال کارمند بودم، کارمند فرمانداری بودم، همین بخشداری نوبندگان کار کردم و افتخار هم میکنم که الحمدلله کار من به نحو احسن انجام دادم و اواخرش هم که چیزی بود بهم کارشناس ارشد مدنی الان بازنشسته کار شده هستم. من بخوام حقیقت بگم خب نه ارزش بکنم حالا چی داره خودمون ندارم. 400 تابلو نقاشی با رنگ روغن، 100 قدیم این را به هم حفاظتش همش که تا حالا فعلا انجام دادم که این بعدش هم خدا کریم است. این آدم بیکار آب میکنه تو جوغم میکوبه مثل من میگن این آدم بیکار آب میکنه تو جوغم میکوبه مثل من. این هم چراغ دیوار کوبه اون باید طبیعت دون و دوش اشاعریه این یه اصلا اون اولی که سنه کاغذ باطره به تشکیلات اینا هزینه رنگش و تشکیلات شاید این چیز خاصی هم نبود ولی کار میشه. اکثرا من مثلا به حال نقاشی علاقه داشتم و حالا هم موقع درخت سربی میکشیدیم یا حالا اتاقی میکشیدیم کلا این چیزا یواش یواش بعدن شروع کردیم نقاشی ساختمون. تو اکثر خونه ها مثلا پیش بخاری بود چی بود اینا من شروع کردم تو پیش بخاری ها به نقاشی کردن اینا دور شد عشق علاقه. اینو خودتون کشیدین؟ کی کشیدین؟
57 56 57 رنگ ساختمونه، رنگ صنعتی. سفارشی برشون کشیده بودین؟ نه دوستانه از اونو به تو هست اون داره خود گشته شده پیش بخاری همینطور. ما بعد بچه با هم بودیم دوست بودیم با هم. بنده از رنگ روغنی رنگ نقاشی تا به حال استفاده نکردم. از امکانات نقاشی از حالا قلمو گرفته، حالا بوم گرفته یا حالا پایه بوم گذاریش اینجا، اکثرا اون نقاشی که من انجام دادم و این چیزا هم حالا ذهنی بوده، هم خدمت شما که عرض کنم سنتی بوده، هم با اون مسائلی که استفاده کردم و این چیزا مسائل نسبت به حالا آقای نقاشی که فرض کاری انجام میدادن که چی باشه و چه، اون مسائل و امکان خریدش هم نداشتن. فرهنگی میکشیم در حال نطق گذاری به خدا. من رنگ خودم میساختم با کوکی کلک خودم. من پاش میافتاد و مرتبه رنگ نداشتم، خاکستر استفاده میکردم. پاش میافتاد رنگ نداشتم میبدم با کشته گشت با سیری شویشی اضافه میکردم به خاطر که خود یک کار کرده باشم. من اکثرا خدمت درش کردم آقای حسن علمداری روش ساخت رنگا جلو فرض من خواستم رنگ نارنجی بسازم، رنگش نداشته باشم چجور باید بسازم، چه خواستم رنگ نیلی بسازم چجور باید بسازم، خواستم سبز بسازم آسمونی فلان که بهم یاد داد و اینا کارم بهتر شد. اوایل که نقاشی میکردم باید فرضاً من لباس رنگ میخریدم که کار کنم. ولی نه حالا با همون 4 رنگ من 400 نوع رنگ میسازم. رنگ هر رنگی قشنگی خودش داره. فرض حالا یکی میگه زرد فلان یون نده، یکی میگه مثلا رنگ قرمز خطرناک فلان، یکی میگه رنگ سیاه تیر دیگه میاره تشکیلات اینا. ولی هر از رنگی اصلا جایگاه خودش قشنگی خودش داره.
4-5 ساله شروع کردم یه زمین کشاورزی با حالی که بچه‌م خریده بود. اومدیم با همجا همکاری کردیم و تعداد درسته باته درخت انجیر شوندیم. به بهانه همین اومدیم ما اتاقی درست کردیم برای هم استراحتمون هم برای انباریمون. اومدیم این اتاق که خواستیم درست کنیم یه استخری زیرش ساختم بالا 7 متر در 7 متر که هم بتونم آب ذخیره کنم هم بتونم بالاش سرپناهی باشه برای زندگی. گفتیم ما خب نمیخوایم بسازیم یه اتاقی، چرا به این شکل ندیم؟ یه شکل شباهتی بدیم. اینا نمیگذاشتن اون بچه هم دیگرون ایچه میگفتن نه خراب میشه فلان میشه بسان میشه. که اون چیزی که تو ذهن خودم بود میدونستم که هر وقت کرده شدنی هست. شکل لنگ گفتم اینا بکنمش لنگ، داخلش خب مستطیل شکل میشه چیز کرده اینا داخلش حتی زندگی هم کرد. بعد از اون شروع کردیم گفتیم حالا مجسمه کشاورزی بسازیم، مجسمه که کسی که داره در حال کار کردن بسازیم، مجسمه کسی که شوش بر دستشه بسازیم. حالا تا امروز الحمدلله جوی تپه خشکی بود. اولین بنا این حوضی که درست کردم برای ذخیره آب روی اومدن این اتاقو ساختم، زیرش کردیم برای آب انبارمون لوله کشی کردیم برای چند تا درخت انجیر شوندیم برای اونا. داخلش هم اتاقی هم تزیینش کردیم هم به شکل لنگ درش آوردیم و اینا. مجسمه اکثرا با کار فیزیکی سخت‌تره تا نقاشی. نقاشی بیشتر دوست دارم که حالا همون اگه نقاش نباشی، نجار نباشی، آرایشگر نباشی، خدمت شما که عرض کنم خطاط نباشی چه نمیتونی مجسمه ساز بشی. باید حتما آرایشگری بلد باشی، نقاشی بلد باشی، نجاری بلد باشی، آهنگری بلد باشی. بعد از ساختمون اومدم به عنوان یک کشاورزی اول سمبل این درست کردم، مجسمه این درست کردم. بعدش هم چیزی داده اون کشور اصطلاح معروف حالا نوبندگون پسا دستش رو ایستاد. بعد از اون تو قوریه درست کردم، قوریه و استکان نالبکی بود و اینا. بعد از قوریه اومدم و گاو و به اصطلاح گاورونش درست کردم. اینم به اصطلاح گاوچا قدیمه که حالا به وسیله غرغره بس بوده به او گاوه و آدم همراهش بوده و چیزا از این چاه آب میکشتن و اینم به عنوان چاهش و چیزا و آدم هم دورش که دستشه و چیزا آب میرخته تو جوب برای کشاورزی اینا. این خانم هم خود نشسته حالا در حال ظرف شستن و شستشو و جوب آبیه که میره برای حالا بسیار فرد کشاورزی قریب. 3 نفر آب میکشید میرخته حالا داخل حوض برای استفاده کردنش و برای شرب و خونش برای استفاده منزل از نمونه چاه استفاده میکردن. بعد این او گاری الاغ ساختن، گاری و او الاغه چند تا او آنجر و نجار و بسیار بیندوز و خانمی که داره آب میاره و این 2 خانمی که دارن خمیر میکنن و نون میپزن. اینا از نیمه 97 تا الان همینجور زمان ساخته شدن. اینم گرمترین هوای تابستون اینجا خونه که خنک، زمستون هم هاش گرم.
دامن میخواد کار داخلش کنیم، صورتش زیبایی نداره. این هم چهره که حالا هم خوش آمد میگه، هم به اصطلاح سوغات شهرستانمون که اون نور پسه است. این هم به اصطلاح اجاق سیاره که حالا قدیم آتیش میکردن داخلش، تا پشت بون و داخل منزل و اینا بیرون آتیش میکردن میبردن داخل برای گرما و اینا. حالا یک قدیم با وسیله همین گل رس با کاه و مو میساختن. این حال جدیدش بسیار من اومدم با سبک خودم با گچه خاک و راویز و اینا ساخته میشه چیزا. یهشم میگن کل آتشی. اکثرا تا حالا من مثلا چیزی هم نساختم که حالا بگم من این مجسمه ساختم با ابزار مجسمه. با ابزار مجسمه نبوده. من یک کمچه کوچیکی مثلا نداشتم، یه مال کوچیکی نداشتم یا خدمتشون کرد کنم. خود مجسمه که ساخته شده از او مسائل مجسمه سازی ساخته نشده. یه بومی بوده، ولی حالتی که خود در آوردی، یه حالت خود در آوردی. این خواهم کنم که تابلو نقاشی و یه هنر برجسته هم روی بیارم. حالا در مرحله بعدی که انشاءالله اومدی متوجه میشه. حالا تو ایده خودم چی هست؟ اگه شما بگی او فلان چی مثلا بسازیش، ولی دو تا چیز تو ذهن اومده، دو تا حالت مجسمه دکور تو ذهن اومده. یکی یه آدمی بسازم اینجا که یه شیشپری دستش باشه، یا یه آدم اینجا بسازم فرض داشته باشه چوب بترشه، یا یکی بسازم که قیلین دستش باشه. این سکه حالا این تو چه برنامهش ردیفشه و ساختنی هم ردیفش میکنن. حالا تو چیز نیست، دیوار خاصیه، مسائل فقط کار میبره که حالا این انگشتر ده خونومن نترسی، اگه نمیدونه دست سیمان برد نترسی، دستکش سراخ شد نگه دستکش نو میخرم فلان میکنه، شد درست شد. من بخوام طرز ساختنش بکنم هیچ کدومش به طرز ساخت مجسمه ساز نمیبره. و حتی بخوام بگم من برای خود شخص خودم خنده آوره که من وقت آخرش که تمومش میکنم میتونه برای خودم مثلا خنده آوره. بگم این فلانی با این مسائل ساختی دوایی کار. یعنی من دو تا از همین ها هستم نشیدم. اگه از ساخت اولش مثلا فیلم برداری کرده بودم، حالا یه عکسش گرفته بودم اینا، هر که میدیده اینا آخرش که مثلا تموم شده بود برش او وقت جلوه داشته شده. زیبایی اون نگاهی که میکنی حالا به هر چیزی که چه باشه، اونی که جلوه بهتری داره، جلوه قشنگتری داره و چیزا بهش میگن چیز زیباست، برجستگی بهتری داره، حالا فرض خد بلندتری داره، چهره قشنگتری داره و چیز اینا بهش میگن زیبایی. خط قشنگتری یا حالا آواز قشنگتری یا فرض شعر قشنگتری داشت، فلانی شعرش زیباست.
عقابی بکشید، باید عقاب مجسم کنی تو مغزت. بینی بالا عقاب چجوریه، بینی نوکش چجوریه، چشمش چه رنگه، چه حالتی میخوای وایسه. تو وایسه تو صورت حالت نگاه کردن داشته باشه و اینا. نقاشی اول باید مغزت، تو مغز باید رویت که شد، بعد ببریش رو حالا او کاغذ مقوا بوم حالا هر چیز هست. این موقعی که این کشیدمش گفتم خود چی میخواد، ولی خودم اومدم حرم امام حسین میکشیدم، جلوش پرچم ایران کشیدم، نیروی نظامی و ارتشی کردم داخلش. گفتم در حرم امام حسین یعنی چی؟ تا زمانی که صدام بیرون کردم همین واقعه هم پیش اومد. خدمت عرض کردم، گفتم خب چیزی نداشتم، استاد خاصی نداشتن که حالا به من یاد بده که شما اگر خواستی فرض نقاشی تو انجام شروع کنی و تشکیلات اینا، تو این برنامه برو. یکی هم به خاطر نداشتن مطالعه در رابطه با نقاشی. من در رابطه با نقاشی حتی یک صفحه کاغذ هم مثلا مطالعه نکردم که نقاشی جور میشه، شروع میشه نقاشی، یه خصوصیت داره نقاشی، باید از اینجاش شروع کرد. یعنی خودتون انگار ها. هر چیزی هست تو خودتون. فقط حالا این شاعری که حالا فرض یه مرتبه میام 4 کلمه قافیه بندی میکنه فلان میکنه چه میکنه شعر بندشه، نقاشی هم برای من این اومدم او بودن که نگاه کنید تعدادش اومدم مجلد کردم پلاستیک اومدن دورش بده، حالا یکی ماندگاریش بیشتر بشه یا بومونه پاره نشه. سناره 30 سال زحمت کشیدنه، عشق و علاقه هنر. 30 سال من پرسید این آقا چه مشکلاتی انجام دادی؟ آیا سوال سرت کردی؟ بعدا اینا اصلا نگهداریش حالا یا فرض کسی دیگه هم هست که حالا از اینا حفاظتی کنه یا حالا اینا نگهداری کنه یا حالا اصلا اینا پاره کنه بریزه دور یا حالا بخوا چیزش بکنه و اینا، یا بخوا برات تبلیغ کنه یا بخوا برات تکذیب کنه. اینا هم برای این طرفی که کار میکنه مهمه.